بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران موحدم، بارک الله فیکم. با فضل و توفیق الله سبحانه و تعالی خواستم یک چند شبهاتی که جهمی ها در مسئله عذر بالجهل به بین مردم کاریده اند و حقیقت باطل خود را آشکار کرده اند، این شبهاتشان را کشف بکنم و به شما بیان بکنم که حقیقت سخن و حقیقت حق و حقیقت مذهب اهل سنت و الجماعت چگونه است. بله، به شما پنهان نیست که جهمی تاجیک محمد شریف عبدالعلیم، این زندیق متهم و به برادرش اینچنین یک متهمی زندیق دیگر و جماعت این متهم ها میگویند که هر کسی که به شرک واقع شد، یعنی شرک اکبر را انجام داد، ما به او به جهل عذر میدهیم و او را مسلمان میگیم، که این البته مخالف قرآن و مخالف سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و مخالف سلف این امت است. بلکه مذهب حق، فرقه ناجیه، طایفه منصوره، اهل سنت و الجماعت میگویند که قرآن مشرک را مشرک حکم کرده است. قرآن مشرک جاهل را مشرک حکم کرده است. سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم مشرک را مشرک حکم کرده است و سلف این امت مشرک را مشرک گفتند و نه در قرآن، نه در سنت، نه در این قرون مفضله، این 3 قرن طلایی، یگان مراتبه مشرکی که به شرک اکبر واقع شده است اون را مسلمان گفته باشند. این چنین روایت وجود ندارد. اما البته هر یک مذهبی باطل به خودش کوشش میکند یک حجت بیارد تا که مذهبی باطلی خود را اساسناک بکند. چگونه که میبینید رافضه ها به تمام کفریاتش گویا دلیل میآورد از قرآن و از سنت. وقتی که از قرآن یک آیت را برای اعوذ بالله کفر و شرک خودش این رافضه ها میآورد، معنای این را ندارد که به مجرد یک آیت را تلاوت کردن و آوردنش مذهب او صحیح شد. ما باید این را دقت بدیم که تمام فرقه های باطل به خودش حجت میگیرد، قرآن را یا سنت را. فهمش را خطا میکند و به فهم باطلی که خودش میفهمد، سبحان الله، به واسطه قرآن میخواهد که دین را تغییر بدهد. و این چنین صوفی های قبوری به قبر پرستیشون و به این اولیا پرستیشون به خودشون گویا آیت ها از قرآن و از سنت دارند. چخیلی که شما صوفی ها را مشاهده کردید، حقیقت صوفی ها را ما به شما بیان کردیم. قبر پرستی اونها دلیل دارند، دلیل های بعضش بگویم حدیث صحیح است، فهم اینها خطا است، مخالف فهم صحابگان است، و بعضی دلیل هایشون دلیل های ضعیف باطل است. و این چنین مقصد ما این است که شما بفهمید که مدخلی ها، این جهمی ها، این طاغوت پرست ها، بمانندی از تاجیکوش محمد شریف عبدالعلیم زندیق و برادرش زندیق محمد طاهر و دیگر این جهمی های گمراه و دیگر جماعت هایی که مثل فکری همین ها را دارند که حاکم های بغیر ما انزل الله را مسلمان می دانند، قانون براری را یعنی کفر نمی دانند، مراجعه کردن به محکمه های طاغوتی را یعنی بگویم شرک اکبر نمی دانند و غیره و غیره، به شرکیات فتوا می دهند و این چنین مشرک را مسلمان می گویند. اینها نیز به همین گفته خودشان، بخصوص این که مشرک مسلمان است، به خودشان گویا یک چند دلیل دارند. بله، مثل دیگر فرقه های باطل اینها هم باید دلیل داشته باشند، زیرا اگر اینها دلیل نداشته باشند عقیدهشون ناممکن است که بنیاد یابد. از همین جهت وقتی که یک کسی به شما دلیل گفت، شما گمان نکنید که یک بار سخن او تمام دلیل آورد. نه، باید بفهمید که آیا اول دلیل صحیح است یا نیست. اگر دلیل صحیح باشد، آیا فهم دلیل
استدلال گرفتن از این دلیل، یعنی همین دلیل رو آیا صحیح به فهم صحابگان و تابعین تبع تابعین قرون مفضله فهمید یا نفهمید. این ضرور است، برای که یک دلیل رو، یک حدیث صحیح رو رافضه یک نمود میفهمد به کفر میبرد، صوفی های قبوری یک نمود میفهمد به قبر پرستی میبرد، مدخلی ها یک نمود میفهمد به مشرک رو مسلمان گفته میبرد، و اهل سنت و الجماعت همه اینها رو انکار میکنند و این حدیث رو قبول میکنند، لیکن معناش رو به فهم سلف، به فهم صحابگان بارک الله فیکم تابعین تبع تابعین میفهمند. پس محمد شریفی جهمی و برادرش محمد طاهر در صحبتهایش یک چند شبهه ها را گویا همچون دلیل به مردم پیشکش کرد و به ما گویا که بیان کرد که ما مشرک را مسلمان میدانیم، زیرا مشرکی که به شرک واقع شده است جاهل است. یعنی به جهل ما مشرک را عذر میدهیم. هر کسی که شرک را شرک نگفته کرده باشد به اعتقاد، این را ما مسلمان میگیم. و دلیل ما چی است گفتند؟ حدیثی یک مرد از بنی اسرائیل، یک مرد از یهودی که به فرزندهایش نصیحت کرد که مرا سوزانید. ما امروز انا همین حدیث رو بیان میکنیم و کشف شبهه های این باطل ها رو میکنیم. یعنی محمد شریف و محمد طاهر و جماعت مدخلی ها و تمامی بگویم حزبی ها، صوفی ها، رافضه ها، قبوری ها، همه اش انا همین دلیل رو می آورد و از همین دلیل استدلال می گیرد و می گوید که هر کسی که شرک رو انجام داده است ما او را جاهل می گوییم و او را مسلمان می دانیم. انا همین ما میگیم گمراهی است. خود شما حالا اسلام و شرک را جدا کرده نتوانستید، زیرا که اسلام چی است؟ اسلام این الاستسلام لله بالتوحید و انقیاد له بالطاعه و براءة من الشرک و اهله. تسلیم شدن به الله در توحید. شرک چی است؟ تسلیم شدن به الله، هم به الله و هم به غیر الله. اسلام تسلیم شدن تنها به الله، شرک هم به الله و هم به غیر الله. کسایی که مشرک هستند امروز میبینیم هم تسلیم به الله شدند و هم تسلیم به غیر الله شدند. عبادت رو هم به الله و هم به غیر الله میکنند. پس شرک و اسلام در یک جا جمع نمی شود. این مذهب اهل سنت و الجماعت است. هر کسی که اسلام حقیقی رو انجام داد، 100% تسلیم در توحید الله شد، پس نباید شرک رو انجام بدهد. ذره از شرک اکبر نباید باشد. و کسی که شرک اکبر رو به الله انجام داد، در او اسلام باقی نمیموند. کلمه اسلام در او باقی نمیموند. مسلم در او باقی نمیموند. این فهم سلف این امت است. این فهم به اجماع سلف است که اسلام و شرک در یک جا جمع نمی شود. هم عقل و هم نقل، قرآن و سنت و فهم صحابه به این دلالت میکند. پس اهل سنت و الجماعت میگویند هر کسی که به شرک اکبر واقع شد، دیده و دانسته انجام داد شرک اکبر رو، بله شرک رو شرک نگفت، این رو عبادت گفت، هدایت گفت، عملی بهترین گفت و انجام داد شرک اکبر رو، او مشرک است. پیش از حجت رسانیدن یا بعد از رسانیدن او مشرک است، فرق ندارد. پیش از رسانیدن او مشرک است. کسی که شرک اکبر رو انجام داد، جهلش به او عذر نیست، تعویل به او عذر نیست. پیش از حجت رو رساندن او رو مشرک گفته می شود، زیرا که این مسئله معلوم و من الدین بضرور است. عقلا هم باید فهمد و در قرآن و سنت هم آمده است. و به پهن شدن قرآن و به پهن شدن دین حجت به همه رسیده است. اما این جهلا، این جهمی ها، این زندیق ها، البته این عازری ها، شاگردای جهم ابن صفوان، از این حقیقتی واضح که مثل آفتاب است بیخبرند و میگن که هر مشرکی که بگیم هر انسانی که به شرک اکبر واقع شد او عذر دارد، یعنی جاهل است، جهلش عذر است، ما او رو مسلمان میگیم.
و به خاطر دفاع مشرکین اهل سنت رو خوارج میگویند و البته اینها یک متهم هستند و سخنهای علما رو این طرف و اون طرف توب میتیند و اولش و آخرش رو خوانند، جایهایی که به خودشون نامعقول است نمیخوانند و همچنین. و اولین دلیلی که این جهمی ها برای جهل عذر بودنش در شرک اکبر آوردن این حدیث سه است. البته این شبهه کی است؟ این جهمی ها است. شبهه اولی جهمی ها این همون حدیث یک مردی که از بنی اسرائیل فرزندهاش رو امر کرد که او رو بعد از مرگش بسوزانند. البته این حدیث رو امام بخاری و غیر از امام بخاری امام احمد و دیگر از محدثین روایت کردند. این حدیث از ابی سعید الخدری، از ابی هریره و از دیگر بگویم از حذیفه بن الیمانی روایت شده است. یعنی از یک چند صحابه این حدیث روایت شده است. حدیث سه است، به لفظهای گوناگون آمده است، به لفظهای گوناگون. یعنی ما باید همه لفظهاش رو ببینیم که چگونه لفظ آمده است. ما حالا به شما لفظ ابو هریره رو ذکر میکنیم که ابو هریره رضی الله عنه میگه که پیامبر صلی الله علیه و سلم به ما خبر دادند، گفتند كان رجل يسرف على نفسه فلما حضرت الموت قال لبنيه إذا أنا مت فأهرقوني ثم اطحنوني ثم ذروني في الريه فوالله لئن قدر علي ربي ليعذبني عذابا ما عذبه أحدا فلما مات فعل به ذلك فأمر الله الأرض فقال اجمعي ما فيك منه ففعلت فإذا هو قائم فقال ما حملك على ما صنعت قال يا ربي خشيتك فغفر له وفي رواية أو وقال غيره مخافتك يا ربي. یعنی معنای حدیث همین است که یک مرد در بنی اسرائیل از قوم یهود بود، یعنی پیش از امت اسلام، پیش از امت نصرانی ها بگیم، پیش از امت حضرت عیسی علیه السلام، از امت موسی علیه السلام. بنی یهود از بنی اسرائیل یعنی از قوم یهود، از همون یهودی ها. یک مردی بود به نفسش ظلم کرده بود، بگویم اسراف صرف کرده بود نفس خود را به کارهای بیهوده. در روایت اومده است که یگان عملی خیری نکرده بود، فقط توحید داشت. در روایت اومده است که کار گناه زیاد کرده بود و در روایتی که امام احمد روایت میکنن، ما به شما همه این روایت ها رو به سندش میگیم، اومده است که این مرد از مرده ها کفنش رو میدزدید و بعضی از چیزهایی که در مرده است همین چیزها رو میدزدید. زمانی که مرگش نزدیک شد فرزندهاش رو دعوت کرد، به فرزندهاش امر کرد و گفت زمانی که من وفات کردم مرا بسوزانید و همون باقی مانده از جسم من بعد از سوخته رو، یعنی بعد از اینکه جسم من میسوزد باقی مانده جسم مرا چی کنید؟ پاره کنید، میده کنید، ریزه ریزه بکنید، مثل که گندم رو ارد میکنید همچنین مثل ارد پاره کنید و طلقان کنید و بعد از این به شمال این باقی مانده جسم من را که خاکستر شده است هوا بدهید. یعنی همین خاکستری جسم من را هوا بدهید به شمال تا که به همه جا پهن شود. در دوامش میگه قسم به الله که اگر الله قادر شود که مرا یعنی دوباره زنده بکند چنان عذابم میدهد که عذابی که هیچ کسی رو مثل من عذاب نداده است یا عذاب نمیدهد. در حقیقت زمانی که مرد مرد، فلما مات، زمانی که همین مرد مرد عیناً گفته اش رو فرزندهایش انجام دادند. یعنی این مرد رو سوزانیدند، باقی مانده از سوخته اش رو گرفتند، ریزه کردند، پاره کردند، مثل ارد پاره کردند و بعد از این ریزه اش رو گرفتند به هوایی که شباده هست، شمال است، پرتافتند، به همه جا پهن شد. الله سبحانه و تعالی بعد از این حادثه امر کرد به زمین که هر چیزی که از جسم همین مرد است جمع بکن. جمع شد. الله این مرد رو زنده کرد. دوباره به این مرد سوال کرد که تو رو به این کار چی وادار کرد؟ چرا این عمل رو کردی؟ چرا تو امر کردی به فرزندانت که تو رو بسوزانند؟ بعد از این به هوا بدهند، طلقان بکنند و همچنین هوا بدهند. تو رو به این عمل چی وادار کرد؟ این مرد گفت که ای رب من، ترسی تو وادار کرد. یعنی از تو چنان ترسیدم که من همین عمل رو به فرزندانم امر کردم و انجام دادند. و در روایت مخافتک یا ربی. البته آیا همین حدیث
دلیل می شود در مسئله عذر بالجهل. مدخلی ها با بگیم از این توجیکا محمد شریف و برادرش اینها یک چند بار این حدیث رو ذکر کردن. این جهمی های زندیق معنای صحیح این حدیث رو به قول سلفی امت نظر نمیکنند، از پیش خودشون میگیرن. فقط همین کتابی ربیع المدخلی و علمای این دیگر از رسلان و بیلی و دیگر از این علمای گمراه خودشون رو میگیرن، جهمی ها رو. اگر به سلفی امت نظر کنیم، اصلا این حدیث اصلا یگان ذره یعنی حجت برای عذر بودن جهل در شرک اکبر نمیکند. مدخلی ها چی میگن؟ این حدیث رو میارند و این جهمی ها میگن که این انسان، همین مرد کافر شد به خاطر اینکه قدرت الله را انکار کرد. بله، انکار قدرت الله سبحانه و تعالی کفر است و آدم کافر می شود. هر کسی که قدرت الله را انکار میکند کافر می شود. دیده و دانسته قدرت الله را کسی انکار میکند کافر می شود در حالت صحیح به اختیار خودش. مدخلی ها میگوید که این جهمی های محمد شریف و برادرش میگوید که این انسان کافر شد به خاطر اینکه قدرت الله را انکار کرد، لیکن جاهل بود، قدرت الله را از سبب جهل انکار کرد، نفهمیده قدرت الله را انکار کرد، کافر شد. اما جهلش عذر شد به کافر شدنش. کافر شد، الله بخشید. کافر شد اما الله سبحانه و تعالی به سبب جهلی که این آدم داشت، یعنی انسان جاهل بود، نفهمید و قدرت الله را انکار کرد و کافر شد، الله بخشید. و همین حدیث میگن حجت میشود که ما مشرکی که شرک اکبر را میکند بگیم که شرک اکبر را کرد اما جهل عذر است، ما این رو مشرک نمیگیم. چخیلی که انسان کفر اکبر را کرد، جهل عذر شد، الله بخشید، این چنین مشرک یک انسانی که شرک اکبر را میکند ما این رو مشرک نمیگیم، جهل عذر است میگن. انا من نمود حجتگیری این جهمی ها و این گمراه ها است. اما نمود حجتگیری اهل سنت و الجماعت را نظر کنید. اهل سنت و الجماعت کی؟ امام تبری، امام بارک الله فیکم ابن خزیمه و قاضی عیاض و دیگر از علمای زیاده بمانند قرطبی و غیره میگویند که این انسان اصلا شرک بگیم اکبر یا که بگیم کفر اکبر رو انجام داد. در این واقعه که اینجا به شما نقل شد کفر اکبر واقع نشد میگند. یعنی این انسان به کفر اکبر واقع نشد، بلکه این انسان یک انسان موحد بود و گناه های زیاد را کرده بود و یک بدعت سخت دیگری را انجام داد که نفس خودش را سوزانید. اما همین نفسش را به خاطر انکار قدرت الله سوزانید؟ نه، به خاطر ترس الله سوزانید. یعنی اینقدر سخت ترسید که از سبب سخت ترسیدن به همین کار وادار شد. یعنی نفهمیده موند، از سخت ترسیدن همین عمل رو کرده موند. و البته بیاید ما قولهای علما رو بگیم، علما صحبت بکنیم، مثل این جهلا صحبت های پادر هوا نکنیم، علما سخن بکنیم، شما آموزید و در آینده به این گمراه ها جواب بدید. در بالای این حدیث، در فهم این حدیث علما 7 مذهب دارند و علما ذکر کردند. مذهب اول، یعنی اول طایفه اول علما در فهم این حدیث چی گفتند؟ ببینید. ظاهر این حدیث رو میگیرند و میگن که این مرد شک در قدرت الله کرد. قدرت الله را انکار کرد؟ نه، شک در قدرت الله کرد و جاهل بود و از سبب جهلش الله بخشید. ببینید، انکار کردن قدرت الله کفر است و آدم کافر می شود. جهل عذر نیست در انکار قدرت الله، اما شک در بعضی از جزئیات قدرت الله کنید، اگر جهل انسان در این حالت داشته باشد جهل عذر است. این سخن رو کی گفته است؟ مثلا ابن قتیبه رحمه الله از علمای سلف میگن که نظر بکنید به کتاب تأویل مختلف الحدیث صفحه 119 و هذا رجل
مؤمن بالله مقر به خائف له إلا أنه جهل صفة من صفاته فظن أنه إذا أحرق وظهر الريح أنه يفوت الله تعالى فغفر الله تعالى له بمعرفته ببینید و بمخافته من عذابه. پس ابن قتیبه رحمه الله امام اهل سنت و الجماعه میگن که این مرد مؤمن به الله بود، چخیلی که امام احمد روایت میکنند حدیثی صحیح سندش هم صحیح اومدگی است که بارک الله فیکم این مرد چی بود؟ این مرد موحد بود، اصل توحید رو داشت، مشرک نبود. این مرد اصلا به شرک نزدیکی نداشت. این مرد مؤمن و موحد بود، یعنی فقط در جزئیات قدرت الله که یعنی این مرد ایمان داشت که اگر این مرد رو به جسمش کامل خونن حتما الله میخزن. قدرت الله به ایمان داشت، این کار قدرت الله نکرد، فقط این فکر کرد که اگر سوزاند شاید الله سبحانه و تعالی این رو ترک کند، دیگر به این اهمیت ندهد، گویا که این رو دیگر زنده نکند و به همین سبب این بخشیده شود، یعنی نابود شود و عذاب نکشد. شک کرد در قدرت الله سبحانه و تعالی. پس این بود سخن ابن قتیبه رحمه الله. الله سبحانه و تعالی بخشید این رو. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه میگن سخن امام ابن قتیبه رو من خونده استم، میگن که این انسان انه جهل یعنی این جاهل موند از صفتهای الله سبحانه و تعالی. خودی محمد شریف عبدالعلیم جاهل در یکی از ردهایش سخن امام شافعی رو آورده است و خیانت کرده همش رو نخونده است. ما به این حالی جواب میدیم. در همینجا سخن امام شافعی است که هر کسی که در صفتهای الله سبحانه و تعالی جاهل ماند و صفتها رو یعنی این کار کند یا که شک کند یا که بگویم از سبب جهل این کار بکند، هم چی می شود؟ تکفیر کرده نمی شود. اول حجت رسانیده بعد تکفیر کرده می شود. باب صفت معروف است، باب صفت به سه قسم تقسیم کرده می شود: صفت ذات علوی الله، صفت کلام الله و باقی مانده صفت ها. و مذهب اهل سنت و الجماعت در این مسئله معروف است. اما این جهلا که علم ندارند، چیزی که تقسیمات دارد، تفصیلات دارد، تفصیلات را ذکر نمیکنند، اسماء و صفات رو به شرک آورده همراه میکنند. باب اسماء و صفات این دیگر باب است که باید بدانیم و تقسیمات دارد و تفصیلات دارد. مذهب اهل سنت و الجماعت تفصیلات دارد برادران و خواهران بزرگوارم. پس ابن قتیبه رحمه الله گفته است که این مؤمن به الله بود، این مسلمان بود. در اینجا این دو مشرک، بگویم کسایی که مشرک را حالا نشناختند، می آیند و میگویند طاغوت پرستا که نه این کافر بود یا که این به کفر واقع شده بود. نه، این مرد به کفر اکبر واقع شدگی نبود. این مرد به کفر اکبر واقع نشد، فقط در صفت از صفتهای الله سبحانه و تعالی چی کرد؟ جاهل ماند. صفت قدرت. این سخنی ابن قتیبه است. ابن حزم میگوید، نظر کنید به کتاب فی الملل والاحوال والنحل: فهذا انسان جهل الى ان مات ان الله عز وجل يقدر على جمع رماده واحيائه وقد غفر له لاقراره وخوفه وجهله. این انسان جاهل ماند تا زمان مرگش که الله سبحانه و تعالی قادر است به جمع کردنی انا همون خاکسترهایش و زنده کردنش، و الله این انسان رو بخشید به خاطر اقرارش و ترسش و جهلش. یعنی این انسان جاهل ماند از صفت از صفات الله سبحانه و تعالی. امام ابن وزیر رحمه الله میگن که خیلی که در کتاب ایثار الحق علی الخلق صفحه 394 اومده است، این انسان ایمان به الله داشت، بالله والميعاد، لذلك خاف العقاب، وأما جهله بقدرة الله تعالى على ما ظنه محالا فلا يكون كفرا إلا لو علم أن الأنبياء جاءوا بذلك. يعني وإنما أدركته الرحمة لجهله.
رحمت الله چرا به این مرد شامل شد؟ میگن به این مرد رحمت الله شامل شد به سبب جهلش. جهل به چی؟ به قدرت الله و ایمانش به الله. یعنی این انسان ایمان داشت. شما خوب دقت بدید، این انسان مؤمن و موحد بود. خیلی که ما روایت امام احمد رو به شما ذکر کردیم که امام احمد روایت میکنن که کان رجلا موحدا، این مرد موحد بود، مشرک نبود، اما در یکی از صفاتهای الله شد جاهل موند، صفت قدرت الله. پس رحمت الله به این آدم نائل شد به خاطر اینکه این ایمان به الله داشت، ایمان به روز قیامت داشت، به خاطر همین ترسید. ایمان که به روز قیامت داشت، لذلک خاف العقاب، به خاطر همین از عقاب الله سخت ترسید. و اما جهله بقدرت الله تعالی، اما جهل به قدرت الله کرد، یعنی به صفت قدرت الله جاهل موند. فکر کرد، ما ظنه، این مرد فکر کرد که اگر خودش طلقان بکند، خوکستر بکند، چاشد، شاید جمع کردن مشکل باشد. از همین جد الله بخشید. سبحان الله. انا این است حقیقت. ابن ابوالعز حنفی رحمه الله هم همین سخن رو میگن. نظر بکنید به شرح عقیده طحاوی. این جهلا عقیدن عقیده طحاوی رو نخوندند، از خودشون فقط کتاب‌های مدخلی رو میخوانند. نظر بکنید به کتاب‌های اهل سنت، ای گمراهان. كما غفر للذي قال اذا مت فاسحقوني ثم ذروني ثم غفر الله له لخشيته وكان يظن ان الله لا يقدر على جمعه واعداده او شك في ذلك. الله این انسان رو بخشید به خاطر ترسش، یا که این مرد گمان میکرد که الله قادر نمیشود به جمع کردنش. گمان میکرد، یعنی انکار نمیکرد قدرت الله رو، فقط فکر میکرد که اگر من خودم رو خاکستر بکنم شاید الله مرا دیگر جمع نکند، یا شک میکرد. البته ما بیان کردیم این مذهب اول است، شک کردن به قدرت الله، جزئی از جزئیات. انکار نه، انکار قدرت الله نیست، شک است. جهل عذر است در این باب. بله جهل عذر است در این باب. این مذهب اول بود. ما در این حدیث، در بالای این حدیث مذهب، 7 مذهب داریم که یگان این 7 مذهب یگان نفرشون نگفتند که این حدیث دلالت به جهل عذر در کفر اکبر میکند. یگان این همه 7 مذهب میگن که این مرد به کفر اکبر واقع نشد. رد به این جهمی ها است. حتی هم جهمی های زمان اول این سخن رو نمیگفتند. مذهب دوم کسانی که گفتند که معنای قدره. البته این به این سخن بعضی از علمای دیگر رد زدند، لیکن این هم یک وجه از وجه قوی است. به مانند امام طبری، قرطبی و غیره گفتند که حد در کلمه این حدیثی که قدر آمده است به معنای ضیق است، ضیق است، او قضا به معنای قضا است. قدر ای قضا. لئن قدر یعنی معناش گفتن لئن قضا، اگر الله حکم کند به زنده کردن من. و قد ذهب هؤلاء العلماء الى، یعنی این علما به این سخن لفظ این لئن قدر علی ربی معنای این را چی گفتند؟ قضا، حکم کند، اگر الله حکم کند به من. یعنی الله اگر بعد از همین سوزانیدنم هم در روز قیامت بعد از جمع کردنش با اگر حکم به عذاب کردن من کند، عذاب سخت میدهد. یعنی معناش این که این انسان از این فهم علمای دیگرم انکار قدرت الله نکرده شده است، بلکه اقرار قدرت الله کرده است. سبحان الله. یا که معنای دیگر میدن به این معنا که اگر الله مرا باری دیگر گرداند و برای حساب کردن مرا سخت بگیرد، به نهایت عذاب سخت میدهد، مرا به نهایت عذاب سخت میدهد. و البته این به این سخنشان حجت ها گرفتند از روایت ابی سعید الخدری که امام بخاری روایت میکنند و این یقدم علی الله يعذبه، و به روایت امام مسلم. یعنی این حدیث متفق علیه است. من گفتم با یک چند روایت ها روایت شده است. فانی لم ابتهر عند الله خیرا و ان الله یقدر علی ان یعذبنی. به همین قول ها چی گرفتند؟ حجت گرفتند و گفتند که این مرد قدرت الله را انکار نکرده است.
بارک الله فیکم. و این مذهب دوم بود. قاضی عیاض رحمه الله از امام ابن جریر و غیرشون نقل میکنند و بیان میکنند که البته این مرد همین عمل رو انجام داد به سبب چی؟ به خاطر اینکه این مرد به خودش غضب میکرد. یعنی وقتی که عمرش رو به گناه گذرانید، وقتی که اسراف کرد، وقتی که به خودش ظلم کرد، به گناههای زیاد دست زد، پیش از مردنش به خودش غضب کرد و خودش رو بعد از مرگش گویا که جزا داد و امید کرد به الله که در روز قیامت شاید الله مرا بخشد و اگر الله در روز قیامت مرا حساب کتاب کند و باز حکم بر بالای من بکند، عذاب سخت میدهد. معنای این حدیث رو همچنین گفتند. نظر بکنید به کتاب الشفاء للقاضی عیاض مجله دوم صفحه 239، یا که به کتاب فتح الباری مجله 11 صفحه 315، یا که به کتاب ابن حزم صفحه مجله 3 و غیره. یعنی این انسان خودش رو جزا داد گویا. و حتی بعضی از علما ذکر کردند، نووی که بعضی از علما گفتند که، یعنی در شرح صحیح مسلم امام نووی میگه که بعضی از علما گفتند که در شریعت گذشته شاید والله اعلم همچنین خود را عقاب دادن پیش از مرگ وجود داشت. همچنین سخنها را هم گفتند. و امام نووی ذکر میکنند در شرح صحیح مسلم که وقیل انما وصى بذلك تحقيرا لنفسه وعقوبة لها لعصيانها وإسرافها رجاء ان يرحمه الله تعالی. این مرد این عمل رو انجام داد، یعنی خودش رو بعد از مرگش بگفت سوزونید، پهن بکنید، به هوا خاکستری مرا پرتوید، به خاطر تحقیر کردن نفسش، پس زدن نفسش، به خاطر عقوبت دادن نفسش به سبب گناهایش، همچون یک عقاب خودش رو به عقاب گرفتار کرد و امید کرد که شاید در روز قیامت الله سبحانه و تعالی او را ببخشد. رجاء یرحمه الله تعالی، امید کرد که الله سبحانه و تعالی شاید بخشد. یعنی معنای گپ این که این انسان این عمل رو انجام داد تا که الله سبحانه و تعالی گناهش رو ببخشد. پس این انسان به کفر اکبر واقع نشد و جهل هم برای این اصلا عذر نیست. برای چی؟ برای اینکه اصلا به کفر رو انجام نداد. این مذهب دوم است. مذهب سوم میگن مزج شک بالیقین، یعنی شک رو به یقین آمیخته کرد و این یقین به قدرت الله داشت اما سخنش به مانند شک برآمد، پس این انسان هیچ عذری ندارد. و این سخن رو امام نووی هم گفتند، باز قاضی عیاض هم گفتند و طایفه از دیگر از علما این سخن رو کردند. نظر بکنید به شرح نووی. یعنی این حدیث رو نظر بکنید به شرح علما که در زیر این حدیث چی گفتند. مذهب چهارم در بالای این حدیث میگن که این مرد در زمان فتره بود. یک جماعتی از علما گفتند، به مانند قاضی عیاض هم این سخن رو گفتند، وقیل کان هذا فی زمن الفتره و حيث ينفع مجرد التوحید. یعنی این مرد در زمان فتره بود، یعنی در یک زمانی بود که جهل همه جا رو فرا گرفته بود بجز توحید. یعنی این انسان موحد بود. خیلی که روایت مسند امام احمد رو گفتیم، این انسان موحد بود. کان رجلا موحدا لم يعمل من الخير قط. یک انسان موحدی بود که عملی خیری رو انجام نداده، فقط عملی شر رو انجام داده و به قدرت الله شک کرد. در زمان فترت که بود الله سبحانه و تعالی او رو بخشید. جهل عذر است. در کتاب الشفاء نظر بکنید به تعریف حقوق المصطفى مجله دوم صفحه 293. امام نووی میگه و قال الطائفه كان هذا الرجل في زمن فتره حين ينفع مجرد التوحید. شرح نووی به صحیح مسلم مجله نوم صفحه 124. یعنی این انسان در زمانی فتره بود. فتره چی؟ علم وجود نداشت، حجت اصلا وجود نداشت و فقط موحد باشد کافی بود. پس این مرد موحد بود، مشرک نبود، کفر اکبر رو هم انجام نداد، به صفتی از صفاتهای الله شک کرد یا که گمانی غلط کرد.
مذهب پنجم، علمای میگن که طایفه از علما میگن که از اهل علم در شریعت گذشته ها شاید در مسئله کفر اکبر بخشیده میشدن. البته این قول بینات قول ضعیف است. خیلی که علما ذکر میکنن که از همه قول ضعیف در این باب همین است. ابن حجر و غیره ذکر کردن که این قول ضعیف است، ابعد الاقوال است، زیرا که در همه شریعت شرک اکبر و کفر اکبر بخشیده نمیشود. از اول تا حاضر شرک اکبر و کفر اکبر بخشیده نمیشود. کسی که به شرک اکبر و کفر اکبر میمیرد او جاهل بود یا نبود البته بخشیده نمیشود الا امتحان گرفتن. خیلی که روایت اومده است. مذهب ششم میگن که ان الرجل لم يفعل كفرا اصلا وانما قاله ليس شكا في القدره وانما في اجرائها. این مرد اصلا کفر رو انجام نداد، کفر اکبر رو اصلا انجام نداد و این سخنی که کرد حتی شک هم نیست، شک به قدرت الله هم نیست، فقط در اجرا شدن همین عمل شک کرد. یعنی این مرد کفر اکبر رو انجام نداد، این مرد به قدرت الله اصلا شک هم نکرد، بلکه فقط در اجرا شدن همون عمل اگر خاکستر کند، خودش رو بسوزاند و خاکستر بکند به همه جا پهن بکند، در اجرا شدن همون عمل شک کرد. چخیلی که امام کشمیری رحمه الله ذکر کردند در کتاب فیض الباری شرح صحیح بخاری مجله 6 صفحه 62 ذکر شده است. یعنی قدر الله علی، اگر الله به همین کار قادر بشد مرا دویم باره زنده کردن قادر شد، در آخرش میگه که قیل ان هذا يؤذن بتردده في قدرته تعالى وهو كفر قلت لفظه هذا يحتمل معنيين. یعنی اگر بگویم این سخنش کفر است، به تردد به قدرت الله کفر است، شیخ کشمیری میگن که رحمه الله قلت گفتم لفظه هذا يحتمل معنيين، لفظ این مرد لئن قدر الله علی دو معنی میدید. معنی اول ما قلت وهو كفر كما قلت، والثاني انه لا شك له في نفس القدره ولكنه في اجراء. یعنی قول راجح میگن کشمیری شک در قدرت الله نکرد ولكن در اجرای قدرت الله شک کرد. ای ان الله سبحانه وتعالى وان كان قادرا لكنه ان تركني على هذا الحال ولم يجمعني فقد تمت حيلتي وأنقذت نفسي وإن لم يتركني حتى جعلني ونفذت قدرتي فإنه يعذبني إلى آخره. وهذا معنى لا غائل فيه وليس فيه ما يوجب الكفر أصلا. مرحمت. یعنی این مرد فکر کرد و گفت اگر من خودم رو سوزانم الله مرا همچنین ترک کند من نجات یافتم، مرا دیگر الله عذاب نمیتید، اما اگر مرا دوباره الله خیزاند من عذاب سختی رو میبینم. مذهب هفتم درباره این همین است که أن الرجل قال ذلك في حالة ذهول ودهشة وشدة جزع حيث ذهب تيقظه وتدبر ما يقول. یعنی این مرد این سخن رو از حالت دهشت، از حالت ترسی سخت، از همون حالت گفته بود که عقلش رفته بود، غافل شد، فراموش کرد که چی گفته میشد. گفت الذي لا يعقل ما يقول، به درجه از ترس رسید که هر چیزی که میگوید نمیفهمد که چی میگوید، سخنی از دهانش برآمدن رو نمیدوند. و مذهب اهل سنت و الجماعت معروف است که هر کسی که یک سخن رو نفهمیده قصدش دیگر چیز باشد اما سخنش دیگر چیز برآید بخشیده میشود. خیلی که یک مرد گفت مقصد کرد، نیت کرد که من میگم که ای الله تو ربی من هستی، من بنده تو هستم، اما زبانش خطا برآورد، سبقت اللسان کرد و گفت که تو ربی من هستی، من یعنی من رب تو هستم، تو بنده من هستی، خطا کرد. الله بخشید. این رو سبقت اللسان میگن، خطایی که قصد ندارد. یعنی همون خطاگی رو قصد نکرده بود، در اول نیت نکرده بود که من حاضر میگویم که ای الله من رب تو هستم، تو بنده من هستی میگم، نگفته. او فکر هم نکرده بود این سخن رو، او فکر کرده بود که من میگم که تو رب من هستی، من بنده تو هستم، اما سبقت اللسان شد. علما میگن که این مرد هم که مرا سوزانید گفت از ترس همین سخن رو گفت. این سخن رو امام نووی گفته است. و قال الطائفه، میگه امام نووی میگه که یک طایفه از مردم گفتند که اللفظ على ظاهری ولكن قاله هذا الرجل هو غير ضابط لكلامه ولا قاصد لحقيقة معناه ومعتقد لها، بل قاله في حالة غلب عليه فيها الدهش والخوف وشدة الجزع بحيث ذهب تيقظه وتدبر ما يقول
فصار في معنى الغافل والناسی. یعنی از سبب سخت ترسیدن این سخن رو گفته است. ابن بطال رحمه الله میگن که این انسان هم سخنی گفتهش رو نفهمیده از سبب بسیار سخت ترسیدن. از سبب بسیار سخت ترسیدن یک سخنی رو گفته ممکن نفهمید و از سبب همین بخشیده شد. ابن جریر طبری هم این سخن رو گفتند و دیگر از علما این سخن رو بیان کردند. بارک الله فیکم. انا این است سخن علما در بالای این حدیث. پس 7 مذهب رو اگر نظر بکنید آیا یگان نفری از اینها گفتند که این انسان کفر اکبر رو انجام داد لیکن الله به سبب جهل او رو بخشید؟ آیا گفتند؟ نه نگفتند. همه این علما میگن که این انسان اصلا کفر اکبر رو انجام نداده است. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله رو ما باید بگیم که عیناً همین سخن رو میگن که صدر من هذا الرجل هو من قبیل شدت الخوف والخطأ. سخت ترسید و از سبب سخت ترسیدن سخن رو نفهمیده بود. و در جای دیگر میگن که رحمه الله شیخ الاسلام ابن تیمیه فهذا الرجل لما كان مؤمنا بالله في الجمله، یعنی مؤمن به الله بود، موحد بود بالجمله، و مؤمن بالیوم الاخر في الجمله، به روز قیامت جمله، یعنی کاملا عموما ایمان داشت و ایمان داشت که ان الله یثیب و یعاقب بعد الموت بهذا، و ایمان داشت که بعد از مردن الله شما به ثواب میتید، عقاب میکند، به شما مکافات میتید، عقاب میتید. و هو خوفه من الله ان یعاقب على تفریطه، از سبب ترسیدن از الله که بینهایت گناههای بسیار رو کرده است خودش رو سوزانید، یعنی امر کرد که سوزانیده شود و همین عمل رو انجام داد. به همین سبب الله بخشید. به خاطر چه؟ بما کان من الایمان بالله والیوم الاخر غفر له، بخشیده شد این انسان برای این انسان به خاطر اینکه ایمان به الله داشت، موحد باش و به روز قیامت ایمان داشت. و انما اخطأ من شدت خوفه، و این فقط خطا کرد از شدت ترسش. كما ان الذي وجد راحلته بعد ایاس منها اخطأ من شدت فرحه، چگونه که یک مردی که راحلش رو گم کرد و بعد از پیدا کردنش از سبب سخت خرسند شدنش سخنش خطا برآمد، این هم به مانند همون است. جهل عذر نشد. در اینجا سخن درباره جهل عذر نمی رود. سبحان الله. و همین سخن را بسیار از علما راجح کردند. ابن جریر شیخش، ابن ملقین و قاضی عیاض، طایفه از علمای بسیار، ابی علا ابن راشد و بسیاری از علما همین سخن را راجح و صحیح گفتند. و با وجودی همین و همه این سخن را کدامش را نگیرید هم، این حدیث در مسئله عذر بالجهل اصلا هیچ ربطی ندارد و این مذهب جهمی این گمراه ها است و اینها بیخبرند. پس احتمال به وجود آمد. ما در اصول فقه یک قاعده داریم که البته این جهلا علم اصول فقه رو نمیدونند. الدلیل میگن اذا تطرق عليه الاحتمال بطل منه الاستدلال. دلیل زمانی که به وی احتمال به وجود می آید، اذا تطرق عليه الاحتمال، از وی حجت گرفتن، یک حجتی که شما اصلا به احتمال گرفتید و دیگران رو انکار کردن، باطل است. پس بدانید که این مرد موحد بود، این مرد موحد بود، مشرک نبود. این حدیث خارج از محل نزاع است. این حدیث آوردن در این مسئله این اصلا جهالت است. در مسند امام احمد از حدیث ابو هریره رضی الله عنه روایت است که النبی صلی الله علیه و سلم قال كان رجل مؤمن كان رجل ممن كان قبلكم لم يعمل خيرا قط الا التوحيد فلما احتضروا قال لاهل انظروا الى اخر الحديث. یعنی یک مرد پیش از شما در امتهای گذشته آمدگی یگان عملی رو انجام نداد بجز توحید، یعنی توحید رو داشت. در مسند امام احمد با رقمی 8040 روایت شده است. و در حدیث دیگر روایت دیگر آمده است از حدیث عبدالله بن مسعود رضی الله عنه که میگند ان رجلا لم يعمل من الخير
شیئا قط الا التوحید. همانو یک مرد یگون عملی خیری رو انجام دادگی نبود، یگون عمل نداشت. یعنی مشرک بود می؟ نه، بلکه الا توحید. توحید داشت، موحد بود. یعنی این انسان مشرک نبود، موحد بود، کفر اکبر رو هم انجام نداد. در کتاب مسند با رقم 3785 روایت شده است. البته تبعش رو نظر بکنید، این گمراه تبع رو هم نمیفهمند از این جهمی ها. سبحان الله. ابن عبدالبر رحمه الله میگن که از ابی رافع از ابی هریره رضی الله عنه حدیث روایت شده است با اینکه الا التوحید. اگر همین حدیث سندش که با همین روایت اومده صحیح باشد 100% که رفعت الاشکال فی الایمان هذا الرجل. زمانی که این حدیث ثابت شد تمام اشکال از ایمان این مرد برداشته شد. این مرد مؤمن وفات کرد، موحد وفات کرد. علامه عبیدالله ابن علامه محمد ابن عبدالسلام المبارک فوری میگه که وقرأ الحديث بلفظ قال رجل لم يعمل خيرا قط الا التوحيد. وهذه اللفظه ترفع الاشكال في ايمان والاصول تعددها. یعنی این روایت شده است، روایتی که سندش صحیح است که این مرد یگون عمل رو انجام نداد مگر توحید، یعنی این مرد موحد بود و این روایت تمام اشکال رو برطرف میکند. مرعات المفاتيح مجله 8 صفحه 108. بارک الله فیکم. و در این مسئله سخنهای علما زیاد است. سخن علمای نجر رو ذکر میکنیم که شیخ عبداللطیف ابن عبدالرحمن رحمه الله میگن که و حدیث الرجل الذي امر اهله بتحریقه كان موحدا ليس من اهل الشرك. این حدیثی مردی که امر کرد فرزندهایش رو که خودش رو بسوزانند، این رو بسوزانند بعد از مرگش، کان موحدا، این مرد موحد بود، لیس من اهل الشرك، از اهل شرک نبود. ای گمراها. وقد ثبت من طريق ابي كامل عن حماد عن ثابت عن ابي رافع عن ابي هريره لم يعمل خيرا قط الا التوحيد. یعنی با همین سند روایت شده است که این مرد یگان عملی رو نکرد بجز توحید، یعنی موحد بود. فبطل الاحتجاج به في مسائل النزاع. پس در مسئله نزاع عذر بالجهل این حدیث رو احتجاج گرفتن باطل می شود. شما این حدیث رو هیچگاه ای جهمی ها حجت نوارید. شما ببینید که چگونه شرمنده گمراه هستید. نظر بکنید برد شیخ عبداللطیف ابن عبدالرحمن رحمه الله به استاد و شیختون داوود ابن جرجیس عراقی نقشبندی در کتاب منهاج التأسیس و التقدیس صفحه 218. نظر بکنید به کتاب ای طالب علم، ای طالب علم اهل سنت، لااقل شما به کتاب ها نظر بکنید. نظر بکنید به کتاب علمای نجد، نبیره محمد ابن عبدالوهاب منهاج التأسیس و التقدیس صفحه 218 که خاص در همین مسئله نوشته است. پس این مرد چی بود؟ در قدرت الله شک هم نداشت، اصل قدرت الله را میدونست، یعنی در اصل قدرت الله جاهل هم نبود. بلکه این از سبب سخت ترسیدن این عمل را انجام داد. سبحان الله. دهلوی میگه که فهذا الرجل استيقن بأن الله متصف بالقدرة التامة لكن القدرة إنما هي من الممكنات لا في الممتنعات وكان يظن أن جمع الرمات يعني ایمان داشت. این انسان به قدرت هم ایمان داشت لیکن در بعض جزئیات قدرت مشکلی داشت. بارک الله فیکم. عینا همین سخن رو اسحاق ابن عبدالرحمن ابن حسن رحمه الله گفتند، یعنی نبیره محمد ابن عبدالوهاب. میگن که الذي امر بأن يذر في البحر خوفا من الله لم يكن شاكا في قدرته انما ظن ان جمعه بعد ذلك من قبيل المحال الذي من شأن قدرته ان تتعلق به وهذا باب واسع والله اعلم. در کتاب دور السنه موجود است، مجله دوم صفحه 33. بارك الله فيكم. پس باید دانید که کسی که در صفت از صفاتهای الله جاهل بماند، نفهمد در بعضی از جزئیاتش، البته تکفیر کرده نمی شود. بارک الله فیکم. شیخ الاسلام از این مرد میگن که لم یکن عالما بجمیع ما یستحق الله من الصفات و تفصیل انه قادر. یعنی به همه واسطه های بگیم
به همه راههایی که مستحق است که باید بداند که صفات الله را به تفصیل. این آدم به تفصیل نمیدونست، به تفصیل نمیدونست صفات الله را در مسئله قدر بودنش. پس به من شما بیان می شود بعد از این دلیل ها را ذکر کردن که این حدیث را حجت گرفتن برای جهل عذر بودنش در شرک اکبر، این یک گمراهی است، یک جهل است و به مذهب جهم ابن صفوان رفتن است. و امروزه این گمراه هایی که از اهل تجهم، این مرجعه های غلات دعوا میکنند که گویا که این مرد بعث را، یعنی دوباره زنده شدن را انکار کرده باشد مطلقاً و به کفر اکبر واقع شده باشد و این مرد موحد نبوده باشد و بعد از این الله به سبب جهل را بخشیده باشد و عموم به این عذر بالجهل در همه مسائل میدن، این یک تغییر دادن دین است و سبحان الله به همین واسطه این خوبسا عذر میدهند به تمام این مرتدین طاغوت ها و به تمام این مشرکین قبوری ها و به همین واسطه دین الله را سبحان الله چی میکنند؟ از بین مردم نابود میکنند و به دین الله میجنگند. اینها طاغوت پرستانند. پس با همین این سخن را طولانی نمیکنیم، به پایان میرسونیم و یک سخن زیبای شیخ عبدالله ابن عبدالرحمن ابا بطین را به شما بیان میکنیم که میگند واحتج بعض ما يجادل عن المشركين بقصة الذي قد أوصى أهله أن يحرقوه بعد موته على أن من ارتكب الكفر جاهلا لا يكفر ولا يكفر إلا المعاند والجواب على ذلك كله. سبحان الله. قال این شیخ میگن که و بعضی ها کسایی که از جانب مشرکین مجادله میکنند، یعنی کسایی که مشرک ها را دفاع میکنند، مشرک ها را مسلمان میگند، انا همون گمراه ها انا این حدیث را حجت گرفتند. قصه این مردی که وصیت کرده است اهلش را که بعد از مردن من مرا بسوزانید، همین را حجت می آورند و هر کسی که به کفر به سبب جهل واقع شد او را تکفیر نمی کنند و او را کافر نمی شمارند و میگن که فقط معاند کافر است، اما کسی که به جهل کافر شده باشد او را کافر نمیگند. جواب به اون این جاهلا همین است که میگند ان الله سبحانه وتعالى ارسل رسولا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسول وهذا ما ارسلوا به ودعوا اليه عبادة الله وحده لا شريك له والنهي عن الشرك الذي هو عبادة غيره فان كان مرتكب الشرك الاكبر معذورا لجهله فمن الذي لا يعذر. اگر مشرک هر کس اگر مرتکب شدن به شرک اکبر معذور به جهل باشد، پس کی است که کسی که به او عذر داده نشود؟ محمد شریف عبدالعلیم جاهلی جهمی عازری زندیق و برادرش و این جماعتش این زندیق ها به این سخنی شیخ جواب بدید. شیخ به شما چی میگه؟ اگر یک مرتکب شده به شرک اکبر معذور به جهل باشد، پس کی است که معذور نیست؟ و اما الرجل الذي اوصى اهله ان يحرقوا ان الله غفر له مع شك في صفه من صفات الرب تبارك وتعالى. اما این مردی که وصیت کرد اهلش رو که مرا بسوزانید بعد از مرگم، این انسان رو الله بخشید به سبب اینکه این شک داشت به صفت از صفاتهای رب سبحانه و تعالی. بله، مذهب اهل سنت و الجماعت همین است که اگر در صفت از صفاتهای الله انسان شک کند البته کافر نمی شود. فانما غفر له لعدم بلوغ الرساله له كذلك قال غير واحد من العلماء. در یک صفت الله وقتی که به شما حجت نرسید جاهل ماندید و یک صفت الله رو شک کردید کافر نمی شوید. اما در شرک اکبر کسی که واقع شد عذر ندارد. خیلی که شیخ گفتند فإن كان مرتكب الشرك الأكبر معذورا لجهله فمن الذي لا يعذر. اگر مرتکب شده به شرک اکبر معذور باشد به جهلش، پس کی است که به او را عذر داده نمی شود؟ از همین جهت گفتند ولهذا قال شیخ تقی الدین من شك في صفة من صفات الرب تبارك وتعالى ومثل لا يجهله كفر وإن كان مثل يجهل لم يكفر. یعنی کسی شک کند در صفت از صفاتهای رب تبارک و تعالی، این انسان رو در این حالت کفر گفته نمی شود. ولذلك لم يكفر النبي صلى الله عليه وسلم الرجل الشك في قدرة الله تعالى لأنه لا يكفر إلا بعد بلوغ الرسالة. در این حالت تا بلوغ رسالت نشد کفر نمی شود. وقال ابن عقيل وحمله على أنه لم يبلغ بلوغ الله. واختار الشيخ تقي الدين في صفات أنه لا يكفر الجاهل وأما في الشرك ونحوه فلا.
در باب صفات، در باب اسما و صفات کسی که جاهل است تکفیر کرده نمی شود بجز کسی که ذات الله را انکار میکند در بالا بودنش یا فقط به همین. در باقی مانده انسان جاهل ماند، در باقی مانده مسائل ها تکفیر کرده نمی شود. همین است گفتند شیخ مذهبی شیخ الاسلام ابن تیمیه و دیگر از علما انه لا يكفر الجاهل في الصفات. واختار الشيخ تقي الدين شيخ الاسلام ابن تيميه في الصفات در باب صفات انه لا يكفر الجاهل، لا يكفر الجاهل، جاهل در باب صفات کافر گفته نمی شود، تکفیر کرده نمی شود. و اما فی شرک، و اما در شرک اکبر و نحو در کفر اکبر فلا، یعنی عذر داده نمی شود بلکه تکفیر کرده می شود. چه که ما بعضی از کلامش رو ذکر میکنیم میگن سخن در اینجا دور و دراز است. پس ببینید سبحان الله كما ستقف على بعض كلامه إن شاء الله تعالى، وقد خدمنا بعض كلامه في الاتحادية وغيرهم وتكفير من شك في كفرهم. يعني محمد شیخ الاسلام تیمیه و علمای نجد مشرک را مشرک میگفتند و هر کسی که دیده و دانسته مشرک را مشرک نگوید او را مشرک میگفتند. اگر جاهل باشد شبهه داشته باشد اول حجت میرساندند، عاذر المشرک را هم بعد تکفیر میکردند. سبحان الله. قال صاحب اختیاراتی والمرتد من اشرك بالله، مرتد کسی که شرک به الله ورده باشد او کان مبغضا لرسول الله صلی الله علیه و سلم، کسی که یا که بد بیند رسول الله صلی الله علیه و سلم را، او لما جاء به، هر چیزی که از جانب او آمده باشد این را بد بیند این مشرک است. هر کسی که حجاب را بد بیند این چی است؟ این مرتد است. او ترک انکار كل منکر بقلبه، او توهم ان من الصحابه من قاتل مع الكفار او اجاد ذلك، أو أنكر فرعا من مجمع عليه إجماعا قطعيا، أو جعل بينه وبين الله وسائط يتوكل عليهم ويدعوهم ويسألهم، كفر إجماعا. كافر می شود به اجماع علما هر کسی که بین خود واسطه میگیرد یا که از کفریات رو انجام میدهد. و من شک فی صفت من صفات الله تعالی و مثله لا یجهلها فمرتد. و اما هر کسی که در صفت از صفات الله سبحانه و تعالی شک کند در حالتی که جاهل نیست، دیده و دانسته، در حالتی که یعنی در این جهل شرط نیست کفر میشد، یعنی عالم باشد دیده و دانسته به خودش شک رو دید. اگر اما انسان یک انسانی باشد که به او حجت نرسیده باشد در باب صفت و این کان مثله یجهلها فلیس بمرتد، مرتد نمیشد گفتن. ولهذا لم يكفر النبي صلى الله عليه وسلم رجل شاك في قدرة الله فأطلق فيما تقدم من المكفرات وفرق في صفة بين الجاهل وغيره، مع أن رأي الشيخ أن التوقف في تكفير الجهمية ونحو. سبحان الله. ببینید که این سخن شیخ چگونه سخن زیبا است. پس کسی که به شرک اکبر واقع شده است مشرک است. مسئله شرک اکبر رو قیاس کردن به باب اسما و صفات این جهالت است، این گمراهی است. شیخ عبداللطیف ابن عبدالرحمن رحمه الله میگن که و حدیث الرجل الذي امر اهله بتحریفه كان موحدا ليس من اهل الشرك، این مرد موحد بود، از اهل شرک نبود. بارک الله فیکم. با همین گمراهی این گمراهان